واستخف يمين بليالي كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضخائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در درس قبلی وابستگی مسئله معاد و اعتقاد به معاد به مسئله روح و ارتباط این دو تا حدودی تبیین شد. عرض شد که هدف از طرح این بحث و دغدغه اصلی که اینجا بوده است این نکته هست که یک شخصیت مستمر را برای انسان بتوان از این دنیا تا روز قیامت به صورت پیوسته حفظ کرد، به نحوی که همان فردی که در این دنیا فاعل کارهای خوب بوده است و یا کارهای زشت را انجام داده است خود همون شخص باشد که ثواب و عقاب را در عالم آخرت متحمل بشود. لذا هست که اعتقاد به روح و این که انسان دارای روح است و این روح عنصر اصلی شخصیت انسان هست و هیچ وقت نمی میرد، نتیجه اش یک شخصیت مستمر و پیوستگی انسان ها هست و بر اساس آن تصویر معاد تا حدود متقن و بسیار ساده خواهد بود. برای اینکه مسئله روح به اثبات برسد عرض شد که می توان از دو طریق نقل و عقل اقامه دلیل کرد که با استفاده از طرق عقلی و آیات قرآن کریم حقیقت روح و وجود روح برای انسانها به اثبات رسید. در این درس با استعانت از خداوند متعال با این عنوان که از مرگ تا قیامت یک سلسله حوادثی که در طول این مدت یعنی از مرگ تا قیامت برای ما انسان ها پیش می آید بر اساس اونچه از ادله نقلی معتبر استفاده می شود محضر شما عرض می نمایم. به عنوان مقدمه اولین نکته اساسی و مهم این هست که بر اساس داده های قرآن کریم همه انسان ها بلکه همه جانداران میمیرند. مردن خودش یک قاعده هست، یک اصل کلی هست که از آیات قرآن کریم قابل استفاده هست. قرآن کریم در سوره مبارکه الرحمن آیه 26 می‌فرماید کل من علیها فان، هر کسی که روی زمین هست فانی هست. در سوره مبارکه آل عمران آیه 185 می‌فرماید کل نفس ذائقة الموت، هر کسی مرگ را خواهد چشید. این دو تا آیه و آیات دیگری در قرآن کریم این اصل و این قاعده را که هر انسانی بلکه هر جاندار میمیرد برای ما و شما ثابت میکند. دومین نکته که اینجا باید بررسی کرد حقیقت مرگ هست. با توجه به اینکه ما و شما معتقد به روح شدیم و با توجه به بسیار از آیات و روایات
حقیقت مرگ بر اساس اعتقادات اسلامی انتقال از این جهان به جهان دیگر هست. هیچ وقت مرگ مساوی با فنا و نابودی و نیستی نمی باشد. بر همین اساس هست که وقت قرآن کریم را میبینیم از جان گرفتن انسان و از این که انسان میمیرد تعبیری به توفی می شود. توفی یعنی دریافت یک شی به صورت کامل و بدون هیچ گونه کم و کاستی. گویا تمام شخصیت انسان و عنصر اصلی وجود انسان همان روح است که در وقت مردن فرشتگان خداوند با اذن الهی اون را میگیرد و فاصله ایجاد می شود میان جسم انسان و روح او. به عنوان نمونه در سوره مبارکه نساء آیه 97 قرآن کریم می‌فرماید ان الذين توفاهم الملائکه ظالمی انفسهم، که در این آیه شریفه از کلمه توفی به عنوان گرفتن جان انسان تعبیر شده است. سومین نکته مقدماتی دیگر پدیده ترس از مرگ هست. چه انسان‌های گذشته و چه انسان‌های عصر حاضر از مرگ می‌ترسند. این خودش یک مسئله هست که چرا ما انسان‌ها از مرگ می‌ترسیم. حقیقتش این هست که ترس از مرگ تا حدودی یک مسئله طبیعی هست. برای کسی که آینده برایش 100% روشن نیست، اون هم سفر را به تنهایی آغاز می‌کند، اون هم از بسیار آرزوها، از دوستان، از احباب، از فرزندان خود فاصله می‌گیرد. پس ترس از مرگ تا حدودی چیز طبیعی هست. ولی یک سلسله عوامل هست که ترس از مرگ را افزایش می‌دهد و در موارد بسیار تشدید می‌کند. یکی از عوامل ترس از مرگ نداشتن ایمان و یا ضعف ایمان به زندگی پس از مرگ هست. کسی که مرگ را مساوی با نابودی و فنا بداند بسیار طبیعی است که از مرگ بترسد. اما کسی که اعتقاد به عالم آخرت دارد و اینکه روحش به جهان دیگر منتقل می شود، برای او هم تا زمانی که اعتقاد به عالم آخرت راسخ در قلبش نشود، در حد از استواری نرسد که بر احساسات و عواطف او مسلط شود، همچنان دغدغه مرگ و استقبال مرگ برایش رنجاور خواهد بود. لذا در نحوه مواجهه با مرگ در میان ما انسانها، اونهایی که واقعا عقاید قوی داشتن و در حقیقت ایمان به عالم آخرت جزء باورشون و جزء ذاتشون شده بودن، میبینیم که نسبت به مرگ دغدغه جدی نداشتن. در واقعه روز عاشورا برای همه ما و شما مشهود هست و نقل شده است که هر مقدار حلقه محاصره دشمن تنگتر میشد، فشارها بر سید الشهدا علیه السلام تشدید میشد، حضرت و یارانش چهره‌های مبارکشون برافروخته تر و شکوفاتر میشد. یعنی میدیدن با اینکه به مرگ لحظه به لحظه نزدیک میشوند، ولی در این حال هیچ گونه تردید و یا احیانا اضطراب و بیم و ترس این بزرگواران را نمی گرفتن. بنابراین اولین عامل تعیین کننده در ترس از مرگ نداشتن ایمان به عالم آخرت یا ضعف ایمان نسبت به عالم آخرت هست. دومین عامل تعیین کننده خود دلبستگی زیاد به دنیا هست. انسانی که نسبت به نعمتهای دنیا، نسبت به آنچه که در این زندگی به دست آورده است دلبستگی شدید داشته باشد، علقه شدید در خودش احساس بکند، ناخودآگاه برای او فاصله گرفتن از این امور بسیار سخت خواهد بود. لذا وقت احساس میکند که از محبوبش جدا می شود، از بسیار از چیزها فاصله میگیرد، به صورت طبیعی هست که دل افکندن و فراموشی این چیزها برای همچین انسان بسیار سخت خواهد بود. سومین نکته ای که اینجا بسیار مطرح هست خود مسئله کمکاری برای عالم آخرت هست. ممکن است انسان اعتقاد به معاد دارد
خدا باور هست، بهشت و جهنم جزء عقایدش هست، ولی برای عالم آخرت آمادگی ندارد. کسی که ستون حسناتش خالی باشد در حالی که ستون سیئات نامه عملش کاملا پر شده باشد. بخش سیئات پر هست اما بخش حسنات خالی هست. برای همچه انسانی به صورت طبیعی استقبال از مرگ، رفتن به سراغ عالم آخرت تا حدود سخت خواهد بود. در هر صورت این سه عامل از عوامل تأثیرگذار در نحوه مواجهه انسان با مرگ هست. ممکن است عوامل دیگری هم در کار باشد که بنده در این سلسله درست در همین حد اکتفا میکنم و این بحث را فاکتور میگیرم. نکته دیگری که اینجا هست، حقیقتش این هست که یکی از چیزهایی که در تعالیم و آموزه های اسلام و مکتب اهل بیت علیهم السلام تأکید شده است، یاد مرگ هست. اگر اسم نعمت را بر یاد مرگ بگذاریم، حقیقتش این هست که مبالغه در کار نیست. یاد مرگ آثار و برکات فراوانی برای ما انسان ها دارد. جلو بسیار از طغیان‌ها را در رابطه ما انسان ها می گیرد. به عبارت دیگر، یاد مرگ شهوات غیر مشروع را در ضمیر انسان می میراند، ریشه های غفلت و ناآگاهی را می کند و دل را به وعده های الهی تقویت می کند. به طبیعت آدمی نرمی و رقت می بخشد. کسی که در یاد مرگ باشد دل سنگین ندارد. احساسات و عواطف او باریک و بسیار مهربان هست. نشانه های هواپرستی را در هم می شکند. آتش حرص را فرو می نشاند و در یک کلمه دنیا را در نظر آدمی کوچک و حقیر می کند که این خودش بزرگترین دستاورد یاد مرگ هست. مجموعه نکاتی که یادآوری شد اگر در روایات تفحص و استقرا شود، روایات هم تمام این آثار یا به بخش از این آثار در رابطه با یاد مرگ اشاره کرده است. نکته دیگری که در رابطه با مرگ قابل مطرح هست، گیرنده جانها هست. بر اساس آیات و روایات، خصوصا آیات قرآن کریم در خصوص گیرنده جان آدم، کسی که انسان را قبض روح می کند، در این عرصه قرآن کریم مفصل صحبت دارد. در موارد خدای سبحان در قرآن کریم گرفتن جان و قبض روح را به خودش نسبت می دهد. الله یتوفی الانفس حین موتها، خدا جانها را هنگام مرگشون می گیرد. در سوره مبارکه زمر آیه 42 به این نکته اشاره شده است. در بعض آیات دیگر قرآن قبض روح و گرفتن جان را به جناب عزرائیل و ملک الموت علیه السلام نسبت می دهد. قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم، بگو جان شما را فرشته مرگ که مأمور این کار هست می گیرد. در بعض موارد دیگر و در بعض آیات قرآن قبض روح و گرفتن جان انسان به مجموعه فرشتگان نسبت داده می شود. حتی اذا جاء احدکم الموت توفته رسلنا، وقت مرگ شما فرا برسد فرستادگان خداوند جان شما را می گیرد. بنابراین بر اساس این آیات شریفه گاهی قبض روح به خدای سبحان نسبت داده می شود، گاهی به جناب عزرائیل نسبت داده می شود و در مواردی به مجموعه فرشتگان نسبت داده می شود که هر سه این نسبت و اسناد قابل قبول و هیچ گونه مشکلی ندارد. جناب عزرائیل امر خدا را انجام می دهد
و در حقیقت این خدای سبحان است که کننده کار هست، ولی کار خود را به جناب عزرائیل تفویض میکند. از نظر عرفی هم کسی اگر کار خود را به دیگری واگذار کند و از او بخواهد که کارش را انجام بدهد، این کار قابل انتساب به هر دو هست. همچنانی که اگر نفر دوم کار را به مجموعه افراد دیگر واگذار بکند، بازم میبینیم که کار قابلیت انتساب را به همگی دارد. جناب عزرائیل با اذن خداوند متعال مأمور قبض روح می شود و سپس جناب عزرائیل با مجموعه فرشتگان که اونها زیر دست و تحت اداره او کار میکنند انسان را قبض روح میکند. بنابراین در رابطه با گرفتن جان انسانها قرآن کریم مفصل صحبت کرده است و در این نکته هیچ گونه شک و تردید نیست. مسئله بعدی دیگر در رابطه با مرگ آسان یا سخت گرفتن جان انسان هست. این خودش یک سوال اساسی هست. آیا ما انسانها یکسان جان میدهیم یا نه ممکن است در نحوه جان دادن و در وقت مردن حالات انسانها با هم متفاوت باشد؟ باز از آیات قرآن کریم استفاده می شود که انسانها یکسان نیستند. بعضی ها با راحتی و احترام، در حالی که بعضی ها مورد خشونت و مورد اهانت فرشتگان خداوند هستند. قرآن کریم در سوره مبارکه نحل آیه 32 می فرماید: الذین تتوفاهم الملائکة طیبین یقولون سلام علیکم. انسانهایی هستند که در وقت مردن، در وقت قبض روح، فرشتگان به آنان سلام میکنند، اونها را تکریم میکنند، برای اونها شخصیت قائل میشوند و با اکرام و احترام هست که جان اونها را میگیرند. در مقابل انسانهای دیگر هست: ولو تری اذ یتوفی الذین کفروا الملائکة یضربون وجوههم و ادبارهم. سوره مبارکه انفال آیه 50 هنگامی که فرشتگان روح کافران را میگیرند بر روی و پشت آنها میزنند، با شدت با آنها برخورد میکنند. پس در این آیه شریفه میبینیم که مؤمن و مسلمان در مقابل کافر قرار گرفته است و نحوه برخورد فرشتگان با این دو دسته یکسان نیستند. البته بعید نیست که با مراجعه به روایات بتوان استفاده کرد که حتی انسانهای مؤمن هم دارای درجات هستند. ممکن است بعضی مقربین و افراد صالح و شایسته با مراتب بالای از اکرام فرشتگان قبض روح بشوند. نکته دیگری که اینجا باید مطرح بشود مسئله توبه در حال مرگ هست. بر اساس آموزه های دینی ما انسان ها فرصت داریم که تا آخرین لحظات زندگی توبه بکنیم. انسان برگشت بکند، تجدید نظر بکند، به اشتباهات خود اعتراف نماید که خود اعتراف به اشتباه از عوامل است که موجب مغفرت می شود و مؤاخذه خدای سبحان را برطرف می کند. یکی از سوالات این بوده است که آیا در اون آخرین لحظه زندگی که انسان نشانه های مرگ را احساس می کند، می بیند، بالاخره نشانه هایی هست که از این دنیا ناامید شده است، آیا در این لحظه اگر کسی اظهار پشیمانی کند، اظهار ندامت و توبه نماید، توبه اش مقبول هست؟ بر اساس آموزه های قرآن کریم جواب منفی هست. قرآن کریم در سوره مبارکه نساء آیه 18 می‌فرماید: ولیست التوبة للذین یعملون السیئات حتی اذا حضر احدهم الموت قال انی تبت الآن. وقتی مرگش فرا رسید میگوید من توبه کردم، من پشیمان هستم. بر اساس صریح این آیه شریفه توبه همچو افرادی قابل قبول نیست. طبیعی است وقتی در وقت جان دادن توبه انسان قابل قبول نباشد، در نزدیکی جان دادن توبه انسان قابل قبول نباشد، بعد از آن در عالم برزخ و یا احیانا در صحنه قیامت
به طریق اولا توبه انسان قبول نمی شود. لذا هست که از آیات قرآن کریم استفاده می شود که کسانی ممکن است در برزخ اظهار پشیمانی کنند، در عالم قیامت از خدای سبحان آرزوی برگشت به دنیا را داشته باشند که در هر دو مورد خدای سبحان پاسخ منفی می دهند. لذا در قرآن کریم در سوره مبارکه انعام آیه 28 آیه 27 و 28 می‌بینیم که این آرزوها و درخواستها مطرح می شود و خدای سبحان در پاسخ سوال کنندگان جواب منفی می دهد. در رابطه با خود قیامت هم قرآن کریم می‌فرماید او تقول حین تر العذاب لو ان لی کرة فاکون من المحسنین. سوره مبارکه زمر آیه 58. وقتی عذاب الهی را مشاهده می کند، قضا و قدر حتمی خدا را در روز قیامت مشاهده می کند، پشیمان می شود، می گوید ای کاش برای من تکراری بود، استنافی بود، امکان برگشت بود تا من هم از نیکوکاران می بودم. که باز اینجا قاطعاً قرآن کریم این نکته را رد می کند. از مجموعه این آیات و آیات دیگر استفاده می شود که فقط در این دنیا هست که ما می توانیم تجدید نظر بکنیم. لذا استفاده از عمر، کسب درجات متعالی فقط در این دنیا امکان دارد. استفاده مکرر از عمر، این که حق برگشت در این دنیا را بعد از مرگ داشته باشیم، به هیچ عنوان با آموزه های قرآنی انطباق ندارد. نکته بعدی دیگر خود عالم برزخ هست. یکی از اعتقادات مسلم ما و شما عالم برزخ هست. در رابطه با عالم برزخ دست ما و شما بسته هست. به عبارت دیگر امکان تفصیلات عالم برزخ و اینکه چه جور نعمت‌های اونجا هست، چه عذاب‌هایی وجود دارد، چه شرایط در اون عالم حکم فرما هست، درکش برای ما و شما امکان ندارد مگر از طریق آیات و روایات معتبر. خود کلمه برزخ در قرآن کریم به صورت مکرر تکرار شده است. راغب اصفهانی در ذیل کلمه برزخ، برزخ را اینجوری معنا میکند که البرزخ الحاجز و الحد بین شیئین. برزخ عبارت است از فاصله و مرز میان دو چیز. بر این اساس اگر بخواهیم مثال حسی بزنیم، پرده‌ای که میان زنان و مردان گذاشته می شود خودش می تواند مصداق برزخ باشد. همچنانی که دیوار میان دو تا خانه، مرزی میان دو تا ملک، فاصله‌ای که میان دو تا نهر آب باشد، تمام اینها از نظر لغوی می تواند مصداق برزخ باشد. اما وقتی برزخی اصطلاحی اطلاق می شود و عالم برزخ را در اعتقادات استفاده می کنیم، مراد از عالم برزخ یک عالمی است میان دنیا و آخرت که انسان بعد از مرگش در این عالم زندگی می کند تا اینکه روز قیامت و عالم آخرت برپا گردد. بنابراین از فاصله مرگ تا قیامت، فاصله دنیا و آخرت، از فاصله مرگ تا برانگیخته شدن برای روز قیامت، تمام این مدت از اول تا آخر مشمول عالم برزخ خواهد بود. پس عالم برزخ اصطلاحی مناسبت با معنای لغوی دارد. در لغت مرز و فاصله میان دو چیز را برزخ میگویند. در اصطلاح علم کلام اسلامی اون عالمی که فاصله هست میان دنیا و میان عالم آخرت می شود عالم برزخ. ممکن است در ذهن شما بینندگان عزیز این سوال مطرح باشد که چه دلیلی بر وقوع عالم برزخ داریم. حقیقتش این هست که با مراجعه به قرآن کریم و با مراجعه به روایات ائمه اهل بیت علیهم السلام عالم برزخ قابل استفاده هست. آیات مربوط به عالم برزخ و حیات برزخی و زندگی و حیات در عالم برزخ آیات زیادی هستند
که برخی از این آیات در بحث روح محضر شما مطرح شد. یکی از آیات معروف سوره مبارکه مؤمنون آیه 100 هست که قرآن کریم می‌فرماید و من ورائهم برزخ الی یوم یبعثون. بعد از مرگ انسانها عالم برزخ هست که امتداد این عالم برزخ تا روز قیامت خواهد بود. در هر صورت با مراجعه به روایات و تفاسیر ائمه اهل بیت علیهم السلام هیچ گونه شک و شبهه در اصل عالم برزخ باقی نمیماند. اگرچه نسبت به تفاصیل و جزئیات عالم برزخ اطلاعات ما و شما ممکن است ناقص باشد. شما عزیزان اگر بخواهید مطالعه بیشتر داشته باشید، در بهارالانوار مرحوم علامه مجلسی جلد 6 صفحه 202 به بعد ایشان به صورت بسیار مستوفی و مفصل وارد بحث عالم برزخ شده است. آیات مربوطه را نقل میکند، روایات زیاد را نقل کرده است که از مجموعه اینها برای انسان اطمینان حاصل می شود. در هر صورت اصل عالم برزخ قطعی هست. از بعض روایات استفاده می شود که بعض مؤمنان در اثر عذابی که در عالم برزخ می کشند ممکن است به صورت پاک و پاکیزه وارد عالم رستاخیز شوند. اینها مجموعه نکات بود که در خصوص عالم برزخ به صورت فشرده محضر شما عرض کردم. یکی دیگر از عناوینی که باز مناسبت با این درس دارد مسئله سؤال و مؤاخذه پس از مرگ هست. یکی از اعتقادات مسلم مسلمانان که همه فرق اسلامی اعم از شیعه و سنی آن را قبول دارند سؤال در قبر هست. البته مقصود از قبر اون قبری که جسم را در اون میگذارن نیست. سؤال از قبر یعنی کنایه از عالم برزخ هست. به عبارت دیگر بعد از مردن انسان مستقیم وارد عالم برزخ می شود و در عالم برزخ هست که فرشتگان خاص خداوند بر او وارد می شوند، از اعتقاداتش سؤال می کنند و در رابطه با اعتقادات و تفاصیل مسائل اعتقادی محل پرسش قرار می گیرند. در خصوص مسئله سؤال و مؤاخذه پس از مرگ اگر بخواهید مطالعه بیشتر بکنید در کتاب الالهیات جلد 4 صفحه 236 آیت الله سبحانی بعض عبارات اهل سنت و بعض عبارات علمای شیعه را نقل میکنند. اجمالا در این خصوص مرحوم شیخ مفید در کتاب معروف اعتقادی خودش که در شرح عقاید مرحوم صدوق استادش هست اینجوری میفرماید: جاءت الآثار الصحیحه عن النبی ان الملائکه تنزل علی المقبورین فتسألهم عن ادیانهم. شرح عقاید مرحوم شیخ صدوق صفحه 45. ماحصل عبارت مرحوم شیخ مفید این هست که روایات صحیح از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم برای ما نقل شده است که ملائکه بر کسانی که دفن می شوند وارد می شوند و اونها را از اعتقاداتشون و از باورهایشون سوال می کنند. نه تنها مرحوم شیخ مفید قبل از ایشون استاد است، شیخ صدوق هم به این نکته تصریح می کند. مرحوم خواجه نصرالدین طوسی از علمای بزرگ شیعه در کتاب معروف شرح تجرید یعنی تجرید الاعتقاد اینجوری می فرماید: و عذاب القبر واقع للامکان و تواتر السمع بوقوعه. ایشون می فرماید عذاب قبر یک حقیقت هست برای این که امکان دارد، از نظر عقلی که مشکلی نیست، اما دلیل اثباتی آن چی هست؟ این عالم بزرگوار می فرماید و تواتر السمع بوقوعه، اخبار متواتر و قطعی در دست ما رسیده است از ائمه، از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم که سؤال در قبر یک حقیقت هست و انسانها در این عرصه سؤال خواهند شد. اگر بخواهید روایات مربوط به سؤال در قبر را ببینید،
بازم در کتاب شریف بهار الانوار جلد 6 صفحه 262 و صفحات دیگر این کتاب روایات مربوطه را نقل کرده است. در هر صورت به نظر می رسد که اصل عالم برزخ یک حقیقت واقعیت هست بر اساس داده های نقلی، همچنانی که سؤال در قبر که همون سؤال در عالم برزخ باشد جزء باورها و اعتقادات مسلمانان است و در این جهت هم هیچ گونه شک و تردیدی وجود ندارد. امیدوارم که تا اینجا توانسته باشم مهمترین نکات مربوط به عنوان این درس را که از مرگ تا قیامت باشد برای شما عزیزان توضیح داده باشم. انشالله در درس‌های آینده مسائل مربوط به عالم آخرت را محضر شما مطرح خواهم کرد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. طال يسار واستخف يمين بكيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين